سلام، خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. قرار بود که از سوالات شما در یوتیوب و پیج اینستاگرام همراز ویدیو درست بکنم. این اولین ویدیو از این دسته‌بندی هست که قراره جواب بدم به سوالات شما. خب بریم سراغ اولین سوال. پسر 8 ساله من صبح‌ها حالت تهوع داره، دوباره با شروع مدرسه حالت تهوعش برگشته، چه کنیم؟ اول علت رو با هم پیدا می‌کنیم. به احتمال زیاد اضطراب جدایی داشته فرزندشون و این اضطراب جدایی طبیعی هست، تا حدود 3 سالگی هم درمان میشه یا کمرنگ میشه. اینکه مونده تا سن دبستان یه ذره باش مشکل داریم و میخوایم درستش بکنیم، ببینیم علت این هست یا اینکه بچه ما تو اولین محیط آموزشی که رفته، شاید خود همون مدرسه سال اول ابتدایی که رفته تجربه ناخوشایندی داشته، تجربه تلخی داشته، و یا اینکه مادر وابسته هست. ما وقتی که مادر وابسته ای رو داریم، بچه وابسته ای رو هم خواهیم داشت. پس با توجه به اینکه علت رو پیدا می‌کنیم، میریم سراغ درمان اضطراب بچه. چون تهوع صبحگاهی ما میدونیم که از سطح اضطراب و استرس بالاست، یعنی فرزند ما هورمون کورتیزولش داره زیاد ترشح میشه و ما باید سطح این هورمون رو کنترل بکنیم. 2 تا کار باید انجام بدیم. یکی این که اگه مادر خودش وابسته است که خب باید تراپی بگیره، رو اضطرابش، نگرانی‌هاش، ترساش کار بکنه، اونا رو پیدا بکنه و روشون کار بکنه. بعد اینکه توی خونه موضوعی نباشه که به بچه ما اضطراب یا نگرانی بده. مثلا تو مواردی که من خودم تجربه کردم، یکی از نگرانی‌های بچه‌ها اینه که پدر مادرایی که با هم دیگه تنش زیاد دارن و اینا نگرانن که اگه من توی خونه نباشم شاید دوباره دعوا و تنشی صورت بگیره. پس موضوع اضطراب آوری توی خونه نباشه، میتونه تهوع بچه‌ها بهتر بشه و روش تاثیر داره. یه کار دیگه اینه که ما توی خونه فاصله فیزیکی و روحی روانیمون رو با بچه‌ها بیشتر بکنیم. شاید وابستگی که فرزندمون به ما داره یا ما مادرها به بچه‌ها داریم، با این تمرینی که گفتم خدمتتون کمتر بشه. کار دیگه ای که تو خونه میتونیم انجام بدیم اینه که به بچه هامون کنترل استرس یا اضطراب صبحگاهی رو یاد بدیم، با مدیتیشن کردن، با تنفس های عمیق و تکنیک هایی که معمولا توی اینترنت هستن و میتونید از اونها استفاده بکنید. خب یک سری دیگه از کارهایی که کمک میکنه به کاهش این اضطراب صبحگاهی و حالت تهوع یا دلدردهایی که بعضی بچه‌ها جزو علائم اضطرابشون هست، اینه که توی مدرسه هم این شرایط خاص فرزندمون رو به مدیر مدرسه، مسئولین مدرسه یا معلمش حتما بگیم و از معلم بخوایم با ما همکاری بکنه. تجربه من نشون میده که این مورد میتونه خیلی کاربردی باشه. وقتی که معلم جدای از موضوع درس میاد یه ارتباط عاطفی و صمیمی با فرزند شما ایجاد میکنه، یعنی داره بهش احساس امنیت میده، یعنی سطح اون هورمون کورتیزول یا اضطراب و استرس رو داره مدیریت میکنه و معمولا من نتایج خیلی خوبی رو از این قسمت گرفتم. به پسر 6 سالم چطور مسائل جنسی رو توضیح بدم؟ خب در این مورد یه ویدیو کامل و مفصل دارم که لینکش رو بالا میگذارم، پیشنهاد میکنم اون رو حتما ببینید. اما برای اینکه سوال شما بی جواب نمونه، توضیح مختصر اینجا بگم خدمتتون. ما از تربیت جنسی 2 تا هدف داریم. یکی این که آموزش بدن بچه‌ها، شناخت نسبت به بدنشون، هویت جنسیشون پیدا بکنن و دوم پیشگیری از تعرض‌های جنسی هستش که در قسمت پیشگیری از تعرض‌های جنسی 2 هیت آموزش داریم. یکی کار من و شما والدین هست که آگاه باشیم، بدونیم علائم خطر رو بشناسیم. 2 به خود بچه‌ها میگیم که چطوری پیشگیری بکنن از اینکه تعرض جنسی نسبت به اونها صورت بگیره. خب 3 تا کار مهم رو میخوایم انجام بدیم تو این قسمت. اونم اینه که آموزش میدیم نقاط خصوصیشون رو به اونها. بعد اینکه بهشون میگیم که بچه‌ها اون نقاط خصوصی بدن شما رو فقط من، مثلا بابا، پرستارت، مامان جون، یکی 2 نفری که میدونیم هیته امن زندگیمون هستن، شناخت کافی نسبت به اونها داریم، به اونا میگیم که اینا فقط میتونیم نقاط خصوصی شما رو ببینیم. مثلا دکتر تو که میریم پیشش و ما پیش تو هستیم. مورد دیگه‌ای که میخوایم به بچه‌ها بگیم اینه که به غیر از ما چند نفری که بهت گفتیم، هیچ کسی اجازه نداره نقاط خصوصی بدن تو رو ببینه، دست بزنه یا در مورد اون با تو صحبت بکنه. و آخرین موضوعی که خیلی مهمه و قراره راجع به اون با بچه‌ها صحبت کنیم اینه که
اگر کسی از تو خواست نقاط خصوصی بدنت رو ببینه یا اینکه دست بزنه، تو باید خیلی سریع از اونجا بیای، خودتو به ما برسونی و ما بهت کمک میکنیم که از اون آدم دور بشین. پس توجه کنید، ما نمیخوایم نه خودمون والدین نگران بشیم، اضطراب داشته باشیم و یه بحرانی تصور کنیم این موضوع رو. میخوایم نسبت بهش آگاه باشیم، نسبت بهش گوش به زنگ باشیم، نه اینکه میخوایم اضطرابی رو به بچه هامون بدیم. گاهی وقتا والدین این تربیت جنسی رو وقتی آموزش میبینن یا اتفاقایی که افتاده رو در جریان قرار میگیرن، انقدر نگران میشن که به بچه ها هشدار بیش از حد میدن. اون بچه ها از الان میتونن به خاطر این آموزش اشتباه دچار باورهای خطرناک یا عدم اعتماد نسبت به آدما یا دنیا بشن. ما نمیخوایم این اتفاق بیفته. تربیت جنسی باید آموزش داده بشه، از سن 3 سالگی هم هست، در نوجوانی هم دوباره یه چیزهایی بهش اضافه میشه، فقط برای آگاه کردن بچه ها و والدین. دخترم تو مدرسه نمیتونه دوست پیدا کنه. دوستیابی یک مهارت. معمولاً بچه‌ها زیر سنین مدرسه اون رو یاد میگیرن. اگر بچه ما 7 ساله، 8 ساله، 10 ساله شده و تو این مهارت ضعیف هست، ما باید کمکش کنیم و بهش آموزش بدیم. پیشنهاد من اینه که از طریق بازی، اگه زیر 7 8 سال هست، از طریق قصه گویی هم میتونیم بهش کمک بکنیم یا خاطراتی از خودمون بگیم. بازی یا رول پلی هم اینطور هست که مثلا بهش میگیم خب تو پارک هستیم من و تو میخوای با من دوست بشی، چه جوری میتونی به من پیشنهاد بدی؟ یا مثلا تو صف تاکسی یا مترو هستیم، من میخوام با تو دوست بشم، میخوام با تو آشنا بشم، داریم با هم یه مسافرتی میریم، تو قطار ما یه خانواده هستن، من میخوام با دختر اونا دوست بشم، چه جمله هایی رو میگم؟ با هم دیگه این نقش رو بازی بکنیم. اینجا هم یه نکته داره و به این توجه کنیم که گاهی وقتا ما پیام‌هایی توی خونه و خانواده با همسرمون یا خانوادهمون راجع به دوست و دوستیابی میدیم که اونا منفی‌ان. بچه‌های ما دارن اونا رو میشنون، پس بک‌گراند ذهنشون اونه و با اون میخوان تصمیم بگیرن و دوستیابی بکنن. خب خطرات زیادی رو احساس میکنن. انگار بهشون ما یه باوری رو دادیم که خب حالا دوستم اگه نباشه خیلی مزیت نیست، دوستا میتونن آسیبای زیادی به ما بزنن. پس اگر این موضوع توی خونمون هست باید مراقبش باشیم. پسر 13 ساله من اجتماعی نیست. ابتدا باید ببینیم فرزند ما برونگراست یا درونگرا. اگر درونگراست و ژنتیکی هست، ما به دنبال تغییر آدما نیستیم، ما اون رو میپذیریم. ولی یه وقت هست که ما بررسی میکنیم و میبینیم که نه، تحت تأثیر لایف استایل خانواده این بچه خیلی دوست نداره، خیلی ارتباطهای اجتماعی رو بلد نیست. خب اینجا ما میتونیم با تغییر لایف استایل خودمون بچه‌مون رو هم توی محیط جدیدی قرار بدیم و تجربیات جدید و مدل اون بچه کم کم تغییر کنه. مورد دوم اینه که چقدر من مادر یا شما پدر خجالتی هستیم، چقدر جرأتمند هستیم. بچه ما تو ارتباط‌های اجتماعی چقدر تجربه کرده و دیده که ما میتونیم با جرأتمندی، با حفظ احترام به دیگران حرفمون رو بزنیم، خواسته هامون رو بگیم، به اصطلاح حقمون رو بخوایم. این موضوع هم خیلی مهم هست و تاثیرگذاره. مورد بعدی اینه که بچه ما اعتماد به نفس داره یا نداره. بچه‌هایی که اجتماعی نیستن بعضی‌هاشون اعتماد به نفس پایینی دارن. اعتماد به نفسم که یعنی از کودکی من چقدر بهش تونستم بگم آفرین، میتونی، عالیه، خیلی خوبه، داری تلاش میکنی، یا اینکه نه، فقط تمرکز و فوکس من رو نقاط ضعفش بوده، ازش ایراد گرفتم و اون الان احساس میکنه که نمیتونه. ترس از خطا و اشتباه دارن این بچه‌ها. اگر تو این کتگوری باشه بررسی بکنید. علت اصلی اینه که میترسه وارد اجتماع بشه، نکنه اشتباه کنم، نکنه خطایی داشته باشم. در بعضی مواقع به ندرت پیش میاد که این عدم اجتماعی بودن به خاطر مشکلات پیچیده تر و مشکلات جدی تری باشه، مثل شاید افسردگی، اضطراب، اختلال شخصیت ها یا تجربه تلخی که توی محیط داشته، آسیبی که دیده. ولی ذهنتون رو درگیر این مشکلات نکنید. معمولا توضیحاتی که ابتدا گفتم مرتبط به اونا هست و به راحتی ما میتونیم اگر بچه ما ذاتن و ژنتیکی درونگرا نیست کمکش بکنیم که اون یه بچه سوشال و اجتماعی بشه. دختر 11 ساله من 6 تا ورزش رو امتحان کرده و هیچ کدوم رو انتخاب قطعی نمیکنه و بلا تکلیفه. خب تصور کنید رفتید یه کشور خارجی، اونجا توی رستوران و میخوان یه منو سفارش بدید
وقتی طعم غذاهای اونها رو شما مزه نکردید چطوری میتونید سفارش بدید؟ باید حداقل 4-5 تاشون رو بچشید، مزه کنید تا بتونید سفارش بدید، با توجه به علاقتون، با توجه به ذائقتون. فرزند شما هم داره همین کارو میکنه. بهش اجازه بدید، این آرامش رو در انتخاب بهش بدید. و حواسمون هم باشه خیلی بیشتر از این که بچه ما بخواد یه ورزش حرفه‌ای رو دنبال بکنه، ما دنبال این هستیم که اون حتما طی روز یا هفته یه فعالیت ورزشی رو انجام بده. 17 سالمه، 2 سال سیگار میکشم. من اطلاعات کمی در این زمینه دارم. پیشنهاد میکنم که با یه مشاور یا متخصص ترک اعتیاد صحبت کنید. ولی اطلاعات کمم رو بخوام اینجا بگم خدمتتون اینه که ببینید شما به چه دلیلی سیگار میکشید. شروع سیگار کشیدنتون به خاطر اضطراب بوده؟ به خاطر غم، افسردگی، احساس عدم درک شدن بوده؟ به خاطر مشکلات اضطرابی یا تنش‌هایی که توی خانواده‌تون وجود داشته بوده؟ به خاطر نداشتن قدرت نگفتن و در برابر پیشنهاد دوستان کوتاه اومدن بوده؟ یا اینکه شما توی کشوری زندگی میکنید مثل کشور اروپایی یا ترکیه که من زندگی میکنم که سیگار کشیدن خیلی عادیه، خیلی خانواده ها سیگار میکشن. پس علت رو پیدا بکنیم. شاید علت شما تو مواردی که گفتم نبود. علت رو که پیدا کردیم، بدون اینکه تمرکز کنیم روی ترک سیگار، تمرکز کنیم رو نقطه ضعفی که وجود داره. پس اگه اضطراب دارم، برم راههای کنترل اضطراب رو پیدا بکنم. اگه تو خانواده تنش هست، تراپی بگیرم، اونا رو حلشون بکنم. با توجه به مشکلی که دارم، یه توانمندی پیدا کنم و سطح اون مشکل رو مرتفع کنم. مشکلم کمتر بشه یا کلا رفع بشه. وقتی این اتفاق افتاد، برم پله بعدی و برم مستقیما سراغ ترک سیگار. باز هم پیشنهادم اینه که زیر نظر یک روانپزشک میتونید این گام رو بردارید. چرا؟ به این علت که داروهایی هستش که برای معمولا 3 تا 4 هفته، گاهی وقتا هم شاید 3-4 ماه به شما میدن روانپزشکا و شما میتونید آرومتر این مرحله ترک رو طی بکنید. با آرامش باشه، تنشتون کمتر باشه. و آخرین کار اینه که حتما با یک پزشک طب سنتی مشاوره کنید. من به تجربه بارها دیدم داروهای گیاهی آرامبخش مثل بابونه که پزشکا توصیه میکنن به پروسه ترک خیلی کمک میکنه. پسر 15 ساله من خیلی بیادبه. علت رو پیدا بکنیم. ما چقدر محترمانه صحبت میکنیم. وقتی عصبانی میشیم، من و شما پدر و مادر مراقب کلماتمون هستیم. وقتی ناراحت یا عصبانی هستیم، با همسرمون صحبت میکنیم، پرخاشگری داریم یا نداریم؟ بهش بی احترامی میکنیم یا نه؟ به خود فرزندمون وقتی عصبانی هستیم باهاش چقدر مراقب کلماتمون هستیم؟ خب پس الگو بودن ما خیلی مهمه و اگر خودمون رعایت نکردیم نمیتونیم امروز به بچه‌مون بگیم که تو باید رعایت بکنی. موضوع دوم که بچه‌ها رو خشمگین میکنه و معمولاً توی نوجوانی بی‌ادبی و بی‌احترامی میکنن اینه که ما نقاط مثبتشون و رفتارهای خوبشون رو نمیبینیم، یه جمله تأییدی یا تشویقی نمیگیم و خیلی تمرکز یا فوکس داریم رو رفتارهای اشتباهشون، خطاها، کارهای بدشون که هر کسی داره. ولی ما تمرکزمون اونجاست و حتما راجع به اونها یه کامنت منفی به بچه‌مون میدیم. این خشم ایجاد میکنه و بعد از خشمم دلیل سوم اینه که چون توی رنج سنی تینیجری هست، یعنی از حول و حوش 11-12 سالگی تا 18-19 سالگی، به خاطر شرایط سنیش عصبی میشه و کنترل خشم نداره. پس به اصطلاح سر به سرش نذاریم. اون تو سنی هستش که خیلی سریع عصبانی میشه و بعد از عصبانیت شاید پرخاشگری بکنه و یا بی‌ادبی بکنه. ما براش الگوی خوبی باشیم. ما وقتی اون عصبانی میشه کنترل خشم داشته باشیم. کار آخری هم که میتونیم بهش کمک بکنیم اینه که بهش یاد بدیم کنترل خشم داشته باشه. اول خودمون با رفتارهامون داریم بهش یاد میدیم، بعداً میتونیم بهش آموزش بدیم. مثل اینکه دخترم، پسرم، شما موقعی که عصبانی میشی به جای اینکه صحبت کنی میتونی چند ثانیه صبر بکنی یا چند دقیقه تنفس عمیق بکشی، یا اگه نشستی وایسی قدم بزنی راه بری، یا اگه ایستادی بشینی یه تمرکزی بکنی، یکم آروم بشی و بعداً ابراز خشم داشته باشی. همین فاصله انداختن بین عصبانیت و صحبت کردن رو اگه بتونیم به بچه‌ها یاد بدیم، یه مهارت بسیار کاربردی به اسم مهارت کنترل خشم رو به بچه‌ها یاد دادیم. متشکرم از همراهی شما. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید که تعداد افراد بیشتری ببینن. برای من کامنت بذارید. حتما راجع به کامنت های شما
تولید محتوا دارم مثل قولی که داده بودم و انجام شد. مراقب خودتون باشین. خدا نگهدار.